سلام، به این قسمت خوش آمدید. این قسمت محور بوم عقب، یعنی انتقال نیرو از پولی به پروانه عقب. محدودیت محرومیت نیست. دستسازهای ما از قلب ما نشأت میگیرد، نه از زیب ما. همراهمون باش. خب اینا 5 تا حلقه است که از جنس آلومینیوم ساختیم، ریخته‌گری کردیم و کروم کردیم که خوشگل بشه تو کار و محکم بشه و به این حالت بسته میشه. اون بوم عقب تعدادشون هم 5 عدده و چیز دیگه خاصی نداره که بهتون بگم. بک بریم رو کار. خب بعد تعداد قطعه داره دوستان که بعد بریم سوار کار بشیم اونجا، دوربین که بیاد جلو بهتون دقیق نشون میدیم که چی هستن و بیشتر توضیح بهتون میدیم. آقا این قسمت تعدادی پیچ 8 نصب میشه. دوستان بعد این قسمت هاشو هم براتون توضیح میدم که متوجه بشین. اینا چون فرآیند خاص ساختنی داشت نتونستیم فیلمشو براتون بگیریم. چون مرحله به مرحله ساخته شده، ولی ما دیگه یه جا بهتون توضیح میدیم اگه کسی علاقه‌مند میخواست بسازه راحت باشه کارش. روز نمیخواد زیاد ست خوبه روونه. بریم بران هست شما قسمت بیاد جلو. آب روز آروم بیاد به رنگ نخوره. خب عالی شد. خب اوکی. الان این قسمت رو آب روز نگه دار. من بندش کنم نیافته. نصب بگیر. دوستان تازه جمله روی چه؟ گفتم داره رنگری میده. شکل؟ الان داره شکل لیکوید واقعی میشه. جورایی دوستان اگه صبر داشته باشن همه چی درست میشه. ما قبلا بهتون گفتیم این موتورن که مشکل پیدا کنه مجبوریم عوض کنیم، چون جوری ساخته شده شاسی که جوابگوی هر موتوری هست. یا خود جادار ساختیم که بعد اگه این موتور مشکل داشته باشه موتور بعدی راحت بشه جایگزین کرد. یه خورده دوستان نمونه قبلی اینو من از فلز ساختم. از فلز نمونه ساختم، بعد بردم قالب گیری کرده ریختگری آلومینیوم که سبک باشه. آقا روزو بعد تموم شد.
نه فقط صفر نکن چون بعد باید تنظیم بشه. بعد با اون جعبه دهنده اینا دوستان باید توی یه خط، من قبلا اینو باید رسمون بگیریم که توی یه خط باشه. الان من قبلا تنظیمات رو انجام دادم، باید یه جوری باشه که توی یه خط باشه که فشار روش نباشه. حسام بله اینا داخل تو شهر ریختگیری کردی؟ اصفهان. اصفهان؟ بله شاپور جدید. آقا جناب آلومینیوم میگم آقا زیاد صفر نگیده بهشون. یه حدی داره. یه حدی که دیگه صفر بشه تنظیمه. خب وقتی دارم که به چرخونه استفاده صفر بده. خب این من باید دارم خب دوستان این لوله جنسش استیله، با خاطر که من هر جا پرسیدم اینا گفتن جنس استیل دقتش بالاتره، یعنی خم و اینا نداره. از نمونه توخالی استفاده کردم دوستان، نمونه توخالی استفاده کردم و بهتون گفتم 5 تا بربرنگ قسمت قرار گرفته که شماره بربرنگاشون هم آقا برید این چیزی متوجه میشید. مگه این ساعته زیده کاری به شماره 609 6,009 6000 شماره بربرنگشون هم 6009. الان باز بستگی داره، شاید شما بخوای یه شماره کوچیک‌تر بندازی یا بزرگتر باشه. من اینا قبلا از لوله توپر استفاده کردم که بعد اونا حذف کردم، بعد اومدیم اینا که گفتیم سبوی‌تر بشه و اینا رنگ استیلم که داره خوشگل‌تر تو کار. و قسمت بعدیش هم قسمت‌هایی که میخوای دوربین بیاری جلوتر دقیقه بهشون توضیح بدیم، اینا قسمتش نشون بدیم که چجوریه و چجوری ساخته. یا آقا جلو، یا جلو. آور شما دیگه خسته شدی. آقا به نظرم بیا نگاه جلو ببین قابل دید این قسمت. خواهیفین برای قابل دید مشخصه. خب این قسمت یه بربرنگ وسطش قرار گرفته. میخوای بیا از این ور بری اون ور بگیری راحت؟ نه خوبه همینجا خوبه. و یک عدد بوش آلومینیوم که نمونهش هست الان براتون میگم. اینا رو من از قبل ساختم ولی به خاطر که جوگیر شدم یه خورده دستکاری کردم خرابشون کردم. گفتم خیلی جاهاش واقعا برای من این هزینه داشت. این الان بار سومه که من رو هزینه کردم عوض کردم. این قسمت وسط بربرنگ قرار میگیره برای مثلا که فیت بشه با بربرنگ و این لوله استیلمون و یک عدد خاره که خود بربرنگ اینجا قرار گرفته، خار بزرگ، و این قسمت هم باز یک عدد خار کوچیکه که خود بربرنگ با این شافت نگه داشته. مشخصه اینجا برش خار خورده، یک عدد پیچ هم اینجا بسته میشه که این خود لوله را با این یکی فیت میکنه که خلاصی نداشته باشه. باید دوستان این حتما باید فیت باشه تو کار که خلاصی نداشته باشه چون دورش بالاست. لرزش نمیشه. آفرین. این اگه شما من الان رفتم اصفهان هر جا گفتن اینو برام بالانس کنی دستگاه نداشتن، گفتن از این لوله استفاده کن دقتش بالا، که واقعا استفاده کردم جواب گرفتم، تستش هم انجام دادیم مشکلی نداره. و قسمتش دیگه دو تا کوپلینگ آلومینیوم چون فشار روش نیست، یکی این سمت یک اون سمت آخری که وصل میشه به جعبه دنده دوم و چیز خاصی نیست. چیز خاصی هست آقا بروز براشون توضیح بدیم. حالا اگه کسی برای این مال مرحله آخره که ما اون شافت اصلیمون که از اینجا وصل میشه به قسمت ملخ باشه که همه را تو یه خط بندازیم، یعنی جعبه دنده با این تا به اون آخر با تو یه خط باشه. اینا ما الان اینا را پیچاشون زیاد صفر نمی‌کنیم که بعد قابل تنظیم باشه. و بله تو قسمت‌های قبل گفتیم که از باکش و این گیری بوکسش ما هنوز فیلم نذاشتیم. می‌تونیم اینا بله بعد پایان کار این قسمت سوختش هم براشون توضیح میدیم
انشالله که بعد دوستان اگه کسی چیزیشو متوجه نشد، اصلا یک آدمی که دوست داره اصلا از این چیزا بسازه، هر جاش متوجه نشه کامنت بذاره، ما جوابگو هستیم 24 ساعته، فقط از 12 شب دیگه تا 8 صبح ما خوابیم، ولی بقیه روزا جوابگو هستیم، در خدمت دوستان هستیم. این قسمت من یواش‌ها داره تموم میشه و آب روز اگه چیزی هست نه چیزی یه دونه خارم واسه بزنم جا. باش یکم باز کنید. خب دوستان، فیلم بردار ما هر چند دقیقه یک باری میره دنبال استراحت خودش، یه نقصه‌بار میکشه. خب دیگه چند دقیقه بعد خودمون فیلم رو ببینیم. ببخشید وقت ما رو هم میگیره و آره. اسلام محمد، میدونی جریان علی کاظم چی شد؟ خبر داری؟ بله. چیه؟ من میخوام اینو تنظیم کنم خودت برای مخاطبین. آقا ما پیگیر کارش شدیم، مثل که یه زمینی داشتن با هم یه بزرگستونی انجام دادن، یه توافقایی کردن که به نتیجه برسه. اینم بنده خودم کارش حل شد. از این نما ببینی هلیکوپتر واقعا عجب چیزی شد. جریان زمینش بود. اسلام محمد، بله. این شافته که نصب کردی خیلی رخش الان عالی شد، واقعا عالی شد. این ملخ دومش هم نصب بشه با کابینش خیلی عالی میشه. آقا بروز بعضی مخاطبین میگن این پروازش شما تو خوابم نمیبینی ولی درست میشه تو خواب. بله. ما دیگه ساختیم میشه، انشاءالله پرواز هم میکنه و گفتیم که دیگه این همه هزینه کردیم، هر جای کارم مشکل باشه مجبوریم دیگه رفع کنیم. یعنی نه چیزی که ما بگیم خب ناامید بشیم و چون اون دوستمون این حرف زده و دیگه بندازیمش دور، نه. اصلا تو کار اگه ناامید شدی و شل شدی و اینا دیگه تموم. خب یه نما دیگه بگیریم از این هلیکوپتر ببینیم اوضاع چطور شد. اسمم بود او ملخش که نصب کنیم. ملخ شو بعد جعبه دنده دومش خب میره برای قسمت بعد که نصب بشه به اینا. داریم اینقدر کار داریم روی این هلیکوپتر که خب که نصب کنیم. حالا اون دو قسمتی که قرار بود توضیح بدی اینا زحمتشو میکشی؟ الان نه، بیا یه قسمتی هست. خب شما میشه اصلا این فیلم هوا گرمه میگیم کولر بزن، میگه نه آقا صدای ما تو فیلم بد میشه، خدایی گرمه. بیا این کولر. حالا شد. خب آقا بروز بیا این آقا زاویه این گرمه، این سقفش پلیته. خب واقعا گرمه. الانم سر زور کار کردن اینجا واقعا سرد، با این کولرهای هوا دم کرد، کولرهای آبیه. بله این قسمت شافت اصلی لوله فلزه، بعد قطریناشو براتون توضیح میدیم. این رفتیم کروم کردیم آوردیم بستیم، ولی باز به یه مشکل برخوردیم. مشکلش این قسمت میاد یه بربرنگ، این قسمت وسط کار میخوره و این میاد اینجا از یک عدد کوپلینگ که شبیه اینه وصل میشه به این. ما این قسمت کوتاه بود اینا، به خاطر این دیگه اینا مجبور شدیم. خب این قسمت یکم کوتاه شده اینا، باید ما اینجا دو تا بربرنگ وسط کار بندازیم که لرزش نداشته باشه دوستان. حالا بعد عیب کار تو قسمت اصلی که بخوام اینا نصب کنیم بهتون دقیق توضیح میدیم. اینا ما باید دقیقاً 15 سانتی بلندتر بگیریم که این قسمت بالاتر که دیگه این کوپلینگ اینجا نخواد مستقیم وصل بشه به جعبه دنده. حداقل 400 500 گرم سبک‌تر میشه و خیلی بهتره. حتی بربرنگ ما آقا اینا آوردیم در نظر گرفتیم براش این وسط کار جوش بدیم، خب وزن میرفت بالا دیگه. اینا دیگه همه هست شد، نزدیک 2 کیلو سبک‌تر شد. یعنی در اثر جدید اضافه
یه دردسر جدید الان ایجاد شده برام. ما برای این قطعه از شهر خودمون نزدیک 200 کیلومتر بریم به شهر دیگه 200 کیلومتر بریم 200 تا هم برگردیم به خاطر همین یه قطعه. همین قطعه 2 روز هم باید الله فیشیم تا کلم بشه تراش بخوره. یعنی این که ما هزینه کردیم و اینا هیچ باید بندازیم دور. این برورنگ هم هیچ حس میشه به اینا. این دیگه هم دیگه حالا اینا نمیدازم دور. شاید بعدا تو کارهای دیگه که میخوام درست کنیم به دردمون بخوره. بدیم دیگه حقش. خب سلام. این جعبه دنده و این باک رو یه توضیح بده. جعبه دندمون با نمای کامل باشه، فیلمش یا خود تایمش بالاست. بعد توضیح میدیم. بینا میایم سراغ سوخت. خب دوستان این باکمونه. باک اندازه هاش هم براتون بگیم توضیح بدیم اینا. بله 80 سانت باک طولش. این قسمتش هم 30 سانته، بلندیش هم باید 14 باید. خب دوست محمود یه سوال میتونم ازتون بپرسم؟ شما این باک بنزین هلیکوپتر رو در واقع چه سیستمی روش پیاده کردین که توی نمایشگر توی کابین به شما اندازه سوخت و حالت شناور سوخت و چیزهای دیگر رو نشون میده؟ میتونید برای بینندگان توضیح کاملی بدیم؟ اتفاقا سوال خوبی پرسیدی. نمونهش هست اینجا. این یک عدد پمپ بنزینه که هم خود پمپ رو سواره هم شناور. حالا من این نمونه را شناورش رو قطع کردم فروختمش. چیکار کردی؟ نه فروختم. چرا؟ مال خودم بود فروختم. بحث مال خراب شده؟ آقا اینا دو تا امروزی داریم قسمت خروجی. یکی رفته یکی برگشته که روش نصب شده. ما الان یکی بسیم روش، یک عدد صافی بنزین بسیم روش و 2 تا هم شلنگ بنزین از نوع جنس خشک. هر شلنگی نمیشه ببندید دوستان، چون تو کار اعتماد داره باد کنه و بتره. شلنگ مخصوص خودش رو کاربردارشن جنسش دوستان گالوانیزه است. ولی اگه شما بتونید وزن خوب باشه میتونید با آلومینیوم بسازید که سبک‌تر باشه. فلز اصلا نمیشه استفاده کرد چون زنگ میزن اینا. من ساختن سنگی شده. آقا بروز این باک قدیمی اگه بیاری ممنون میشه. نخورید یه چیزی دوتا شده نه یک همونو بیار. ما طراحی قبلیمون دوستان این بود وقتی نصب بشه خیلی تو کار خوشگل میشه، ولی چون فلز بود و یکی قسمت میخورد یکی قسمت، یک شامل هزینه و 2 شامل وزن زیاد میشد. یعنی بازم با 2 تا شناور نصب میکردی چون 2 تا باک بود و 2 تا صافی نصب میکردی و سنگین‌تر میشد. حالا درست تو کار خوشگل‌تر میشد ولی خب این چیزا رو داشت و من به خاطر چی این ایراد اینا حذف کردم. یک هزینه زیاد، یک وزن، یکی یه فکری کردم آقا برید بودن اگه این فردا اصلا فکر کن 1% پرواز کنیم 100% پرواز. انشالله که پرواز کنیم. من میخوام اینجا 2 تا مخزن سوخت قرار بدم. مخزن ببخشید برای سنپاشی حالا مزارع چیزی که بشه ازش استفاده کرد. ببینید چیه الان این قسمت نصب میشه بعد لوبریکتی بدن خیلی راحت جواب میده. دیگه نخوام تراکتور بره وسط مزارع. من فکر خیلی راحت. آقا خیلی گرمه. اوسا محمود بریم یه شربتی بخوریم. این فیلم بردارم گناه داره. واقعا گناه نداره. این چه دستمال یارم پیشم نکنم. بریم آقا بریم آقا. بذارم سر زاش. این شبیه موشک هر کی اینو نگاه می‌کنه موشک چیه بودن نه بابا موشک بذار. داستان برامون نسازیم.
دوست محمود استراحت بس بلند شید دیگه لطفاً مخاطبا منتظرم. میخوای دوربین بیاریم جلو که دوربین بیاریم جلو میخوام قسمت های منیفول اینا نه همینجوری توضیح بده. مثلا این منیفول قبلی ما که طرش فرق میکرد دو تا شیلنگ رفته برگشت میومد روی این ریل سوخت قرار میگیره و این قسمت دیگه تعویض کردیم شیلنگی شد یک فقط شیلنگ رفت. شیلنگ رفت چیه؟ بنزین میاره رو سوزنهای اندرکتور که پاشوش کنم و ماشین روشن بشه. حالا این قسمت یک عدد صافی قرار داره برای که بنزین تصفیه کنه و آشغال اینا نباشه بیاد پشت سوزنامون و این قسمت هم پمپ بنزین و شناورشه که اگه دوست اون هم بیاد اینجا نشون بده خیلی عالیه. اینم دریه سوختشه آقا. اینا قشنگ از یه ماشین پراید بریدیم روی این جوش داریم. این قسمت هم برای تخلیه گاز بنزینه. یکی از سوپاپ یه طرفه برای بذاریم صافی بنزین من که گفتیم اینه. بیا این قسمت نزدیکتر نیست بیا اینجا. این قسمت پمپ بنزینه. شلنگ رفت و برگشت میاد میره این قسمت دیگه نمیخواد بره رو ری بنزین باز برگشت نمیخواد میره تو خود باگ و شناورش هم تو خودش نصبه. حدود حساب کردم 35 لیتر بنزین میگیره. بنزینش هم بنزین معمولیه نه چی میگن بنزین سوپر میخواد نه چیزی چون موتور اون بنزین معمولی جواب میده و چیز خاصی نداره. وزن این باگ چقدره؟ وزن شدودان تو ذهنم نیست ولی نسبت به دو تا که قبلا ساختم حولا شد 5 کیلو کمتر ولی فکر کنم یه اولی چون من هم از بالمانیزه استفاده کردم یکم سبک‌تر شد حدودش 6 کیلو فکر کنم شد. دوستان طراحی باگ رو خود اوسام محمود زحمت کشیده. طراحیش رو خودش زحمت کشیده. این فضای تقریبا فضای مرده بود، یه فضای خالی بود. به خاطر همین با این شکل درش آورده که هم فضامون پر بشه هم اینکه دقیقاً وزنش متعادل بشه برای هلیکوپتر. چون دیدی وسط کار گرفتیم که زیاد متعادلیناش هم تاثیر نداره. باکمون هم دو تا ورق وسطش جوش دادیم یکی جایی که وسط کار. بعد چند تا سوراخ زدیم وسط کار که چی بشه آقا بروز این آفرین. شما وقتی پرواز میکنید میخوای یه دفعه اونوری ور بری بنزین نره اونوری ور که تعادل هلیکوپتر به هم پس موجگیر ورق موجگیر گذاشتیم اینجا به همین شکل. دوستان هرچی جلوتر بریم به مشکلات تازه‌ای برمیخوریم. انشالله که این مشکلات حل بشه. اصلا ذهنمون واقعا درگیره. یعنی باور نمیشه بعضی ماها شب ساعت 1 شب خوابم یادم میاد که فلان قطره کجاش اصلاح کنم سری میام تو کار. اسمم واقعا 1 ساعت فکر کردن روی این کار مثل که یه روز کار کرد. یه بعضی دوستان میان کامل میذارن آقا چرا من که تو فیلم اصلی گفتم آقا من یک 20 سواد زیاد سوادی ندارم ولی حرفم چون فنی کارم برق ماشین کار کردم در 15 سال بعضی این قطعات برام راحته میدونم مثلا پروژه کار چی هست یا فلان قطعه چی ولی برای که آقا آیه برای شما آقا اصلا مدرکتون چی میکنه فوق لیسانس اقتصاد. خب فوق لیسانس اقتصاد اومد اینجا برای ما فیلم میگیره ولی از خیلی چیزا سر در نمیاره. پس سواد اینجا مهم نیست فنی باید باشه آقا میدونین بیخیالش اصلا دیگه نمیاد. 1 ساعت کار کردیم اینجا برابر 1 روز کاری میکنه. خب این هم از این قسمت یه ذره کارا داره بد پیش میره ولی
درستش میکنیم. این کار حتما نتیجه درستی داره. آره این برنامه خدا حافظ.